حسد این بسیار گناه کبیره هست. حسد این اولین گناهی که در این عالم الله تعالی گناه کرده شده است، این حسد است. وقتی که الله تعالی حضرت آدم علیه السلام را آفرید، شیطان به آن حسد کرد. اصل کلمه حسد معنایش یعنی زوال نعمت یک شخصه. وقتی که الله تعالی به یک انسان اگر نعمت دهد، انا همین نعمتی که به انا همین شخص داد، اگر ما انا همین نعمت دادن پروردگار را به همین شخص اگر بد بینیم، انا همین حسد است. بعض انسان ها وقتی که نعمت پروردگار را در دیگر کس بد میبیند، میخواهد که همون نعمت انا همین انسان به الله تعالی دادن باید این بمیداد، یا بعضی ها گمان میکند که همین نعمت انا همین به ندهد و بلکه ندهد شد، من به نتیدم هم بیم نتید، و این بهترین منزله ها است. سیومینش عموما همین نعمت در انا همین انسان بد میبیند، به زوال وی کاردار نیست. یعنی که این بسیار حسد، بعض علما میگن که لله در الحسد، قمدش زند حسد میگن. معناش برای چی؟ ما اعدله، چی خیلی هم حسد عادل است. یک گناهی است که آدم حسد کننده اول خودش میخورد. حسد کننده در دل چنون یعنی آتش دارد که بسیار در حالت عذاب است. وقتی که یک برادر، یک مسلمان، یک شخص بد میبیند، الله تعالی انا همین شخص به وقتی که نعمت دادگی، انا همین نعمت پروردگار در انا همین انسان بد میبیند، انا همین بد دیدن او نفس گیری هم نمیماند، بسیار حالت خودش در عذاب خودش است. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته که الحسد یاکل حسنات کما یاکل النار الحطب. حسد کارهای خیر انسان میخورد چه خیلی که آتش هیزم میخورد. بنابراین حسد بسیار گناه کبیر است. حسد یگانه گناهی که بود که شیطان لعین و رجیم تا روز قیامت رجم شده و لعنت شده گردانید. این حسد تقریبا همه انسانیت دارد. شیخ الاسلام رحمتهای خدا بود بر آن کس گفتن که ما خلا جسد عن حسد ولكن الكریم یملیه واللئیم یبدیه. یگان جسد از حسد خالی نیست. جسد که هست و حسد دارد، لیکن شخصی کریم، شخصی خدا ترس، شخصی به انصاف و پنهان میکند. ولكن اللئیم یملیه، شخصی لئیم ملامتکار، شخصی بد و اظهار میکند و معلوم میکند. علامت های حسد همین است که وقتی که یک برادری شما که شما به حسد دارید، اگر در یک مجلس و مردم اگر غیبت کنه خرسند که شده شما به حسد دارید، و اگر یگان بسرش بلا آید شما اگر خرسند شوید یعنی حسد دارید. این نشانه هاش است. حسد غالبا یعنی بیشتر در بین همکسبه ها می شود. یعنی دوریدگر هیچگاه به عالم چی حسد نمی کند، دوریدگر به آهنگر حسد نمی کند، سوداگر به دهقان حسد نمی کند. غالبا دو دهقان به هم دیگر، دو آهنگر به هم دیگر، دو تاجر به هم دیگر، دو عالم به هم دیگر حسد می کند. این شیطان یعنی این حسد بسیار راه رستی است، در داخل دین است. گویا که به بعضی مردم یعنی معلوم نیست، لیکن در داخل دلش بدبینی به نعمتی که پروردگار به همین داده است دارد. یعنی باید پروردگار این شخص قاری قرآن نمیکرد و من نمیکرد، مثلا نعوذ بالله این به علم نمیداد و من به میداد.